تقصیر ماست غیبت طولانی شما، تقصیر ماست غیبت طولانی شما، بغض گلو گرفته پنهانی شما. بر شوره‌زار معصیتم گریه میکنی، جانم فدای دیده بارانی شما. پرونده‌ام برای شما درد سر شده، وضع بدم دلیل پریشانی شما. ای وای من که قلب شما را شکستم، آقا چه شد تبسم رحمانی شما؟ ای یوسف مدینه مرا هم حلال کن، عفو و گذشت سنت کنعانی شما. آیا حقیقت است که اصلا شبیه نیست رفتار ما به رسم مسلمانی شما؟ بابا من دعام دیگه نمیگیره، اگه میگرفت بابا این همه گفتیم اللهم عجل ولیک الفرج، یه چیزی این خراب شده این دل دیگه. اون گناه رو ببخش که نمیذاره. ببین راهش اینه عزیز من، بابا ما را به خیر تو امید نیست، شر مرسان، ما باید اشک بریزیم آقا اون برسه، او داره برای ما اشک بریزه. بی انصافیه والله، به خدا بی انصافیه. مگه غیر از ماها کیو داره؟ غیر از ماها کیو داره؟ همه حرفمون خدا اینه. غلط کرد نفهمیدم، نمیخواستم گناه کنم، دوستم نداشتم، بعد گناه هم ناراحت شدم، به خودت شاهدی، بعد از گناه ناراحت شدم، ارادهشو ندارم، هی میخوام بابا این لامصب شیطون نمیذاره، کمکم کن بذار برسیم خدایا بهش. الهی استغفرک استغفار اقرار، استغفرک استغفار اصرار، استغفرک استغفار حیا، استغفرک استغفار رجا، استغفرک استغفار انابه، استغفرک استغفار توبه، استغفرک استغفار حارب منک الیک، اغفر لنا یا ارحم الراحمین. اللهم عجل ولیک الفرج، تعجیل در فرج قطب عالم امکان حضرت صاحب الزمان صلوات عنایت بفرمایید.